السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستان و برادران عزیز، این حال بگم در بسیاری ایرپورت ها ما میریم. بسیاری ایرپورت ها که میریم یعنی بسیاری برادرها میان. خوب حضرت. الحمدلله. چو کردی؟ خیلی خوب الحمدلله. بردی برادر؟ ها ایرپورت قصه برادر چه ایرپورت قصه میگم و برادر بگم بردم ایرپورت. بسیاری برادرها میان یعنی پول طلب میکنن که بلیت خریدیم سراشون باید تاجیکستان بریم. وقتی که نصیحتشون میکنی که مثال برادران عزیز، یعنی اونی که شما مثال تاجیکستان میرین پدرتون بیمار شده باید سراشون برین دستی خالی که میرین ادو بسین کار کنین و پول فرستان کنین تا اینکه چیکار کنن توبتی کنن همونا. یعنی بسیاری هاش میخیزن یعنی فریب میکنن میرن، یعنی نیست در اصل همین کار نیست. شما خودت پرسن میام ماشاءالله که حج میره ان شاء الله حج عمره میرسی باشه بلیت اجا گرفتی ماشاءالله. زلخه برادران عزیز بلیت الحمدلله که کسی بگیم این رقم هایی که روی اکران 825 20505 همجا گرفته بگیم میتونیم که بلیت های ارزان همجا زنگ بزنیم. قصه که تو از قصه نکنیم شو بعد میگم اینجا بلیت گرفتم. قصه که یعنی برادران عزیز همی چخلی که ایشون قری میگه فایده‌تون که نمیرسه ضررتون نرسونین. همی چی مصیبت در همین مردم خودمون که تاجیک فریب میکنه. دیگه ملت فریب کردن نمیتونه سبحان الله. یعنی حدی اقل بگیم فایده‌تون که نمیرسه ضررتون نرسونین. بیچاره میره در ایرپورت گفتی گپا بعضیش فهم میکنه که دکتر پول بسپار یا که نلیشکر بتیم و دکتر میسپار نلیشکر میگیره و غیب میزنه. بسیاری هاش زنهای بگیم تاجیک خودمون هم خیلی میکنن. بیچاره میمونن حیرون نمیدن چیکار کنیم. برادران عزیز حرکت کنین حدی اقل ضررتون نرسونین، فایده‌تون نمیرسه ضررتون نرسونین. و انسان هایی که میطلبین رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که یک بگیم صحابی اومد از طلب کرد پول رسول الله صلی الله علیه و سلم یردمش میکرد و رسول الله گفتش که این پولی که مطرح میتم این پول برکت نداره، این پول تر یگان پرابلمت حل نمیکنه. با همون خاطر برای حرکت کنین میون سختمندین کار کنین تا اینکه پولی که شما کار میکنین به دست میارین با زحمت با محنت و پول هم برکت داره و هم مشکلی نداره ان شاء الله. با هم خاطر برادران عزیز ان شاء الله که ما این روز سفر حج داریم به خانه خدا. اگر کسی که بالا رو میبینه رقم ها 825 20505 ان شاء الله که میتونه که زنگ بزنین بلیط های ارزان با تمام روی دنیا را ان شاء الله که برای شما بلیط فروخته میشه و میتونین که پول روان کنین در کارت الکترون و ویژه برای شما روان میکنن ساعتی چند پیلوت میشه و یک جور برین چیکار کنین همش ان شاء الله که خیلی فروش کرده میتونین که زنگ بزنین بیاین در خدمت هستن برادرها و همچنین ایشون قاری در خدمت صلاح جامعه میتونین که بیاین حجامه دن. و خیر در امان الله. السلام علیکم رحمت الله و برکاته.